باریت با سلامت میشه پلی، اینقدر محصول داره بگم تا کی، همه پی در پی میگن goodday. ویبرام میبرم متابولیسم تو بالا، میخوام چربیاتو آب کنم حالا. میگن حوصله نداری آفتاب کم دیدی، آفتاب میدم خدمتت پر از ویتامین دی. بابا منو ندید قدرتم خفنه، اگه رنگ پریده از هم بود آهنه. با من دیگه نیستی هرگز خسته با کسه، با من قوی میشی مثل ملوان سفه. از ای تازه داریم برات کلی محصول، مولتی ویتامین بخوری شارژت میشه فول. با goodday میشه روزت شاد و شنگول. با goodday بدنت میشه بوم، همه چی اوکی، قوی تر و زیباتر میشی تو هی. همه هی میگن goodday goodday. با goodday بدنت باریک و سلامت میشه پلی، انقدر محصول داره بگم تا کی، همه پی